بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. ولعنة الله علی اعدائهم اجمعین. عن ابی داود المسترق قال قال الصادق جعفر بن محمد علیهم السلام یقوم الناس عن فرشهم علی ثلاثة اصناف. شما که صبح از خواب بیدار میشید و از بستر خود بیرون میایید سه جورید. سه جور انسان هستن که اینها صبح از بستر میان بیرون. مردم دنیا بر سه نوعن که صبح از خواب برمیخیزن. فصنف له ولا علیه. یه دسته هستن که این بیدار شدن از خواب و بیرون آمدن از بستر برای اونها خیر است و شری ندارد، به له اونهاست و علیه اونها نیست. این یک سن. و صنف علیه ولا له. یه دسته دیگه هستن که بیرون آمدنشون از بستر علیه اونهاست و به نفعشون نیست، له اونها نیست. صنف دیگری هم هستن که و صنف لا له ولا علیه. یه دسته هم هستن که از خواب بلند میشن میان از خواب بیرون، نه له اونهاست این بیرون آمدن، نه علیه اونهاست، نه له و نه علیه. سه جورن. پس فاما الصنف الذي له ولا علیه فهو الذي يقوم من منامه و یتوضأ و یصلی و یذکر الله عز وجل. این ظاهراً از ادامه حدیث اینجور فهمیده میشه که این مراد یصلی مراد صلات صبح نیست، چون اون صنف سوم را هم که لا له ولا علیه اونجا ذکر میکنه. خب نماز صبح باید بخونه، اگر نخونه که علیه هست. پس بنابراین مراد اینجا از نمازی که خونده میشود نماز صبح نیست، نماز یا نافله صبح هست یا نافله شب است. این که له ولا علیه، این بیدار شدن به نفع اوست، به ضرر او نیست. خیلی مهمه. نقل کردن از قول مرحوم آقای طباطبایی رضوان الله علیه که ایشون اوائلی که وارد نجف شده بودن با مرحوم حاج میرزا آقای قاضی تازه آشنا شده بودن. یه روز ایشون رو میبینه حاج میرزا آقای قاضی، اون عارف بزرگ نامدار رضوان الله تعالی علیه، در کوچه بهش میگه که پسرم اگر دنیا میخواهی نماز شب بخون، اگر آخرت میخواهی نماز شب بخون. نماز شب اینجوری تهجد برای امثال ماها که روز مشغولیم و گرفتاریم و مشکلات داریم و سر و کله با این بزن، کار با اون بکن، تو محیط زندگی سخت دیگه. اگر بخواهیم یک رابطه خوبی، یه استغاثه‌ای، یه تضرعی بخوایم داشته باشیم در بین این همه گرفتاری‌ها، چاره‌ای منحصر است در همین که انسان سحر بلند شه. این ظاهراً اون سحر رو بیان می‌کنه. این یک سن. و الصنف الذی علیه ولا له فهو الذی لم یزل فی معصیة الله حتی قام. بله، در حال خواب و در بستر خواب هم با معصیت الهی، حالا معصیت‌های قلبی، جوارحی، جوانحی، مشغوله تا بلند میشه. فذلک الذی علیه ولا له. این بیدار شدن به ضرر اوست، چون بیدارم که بشه اون معصیت رو ادامه میده. و الصنف الذی لا له ولا علیه
که نه به نفعشه نه به ضررش این بیدار شدن. فهو الذی لا یزال نائما حتی یصبح، میخوابه تا صبح. حالا صبح علی ظاهر مراد اول اذان دیگه، اول فجر صبح، اما حالا یه خود دست کم بگیریم، بگیم که مثلا صبح یعنی همین بین طلوعین، مثلا این از خواب پا میشه بین طلوعین، نماز صبحش میخونه البته، اما لا له ولا علیه، یه فریضه است که بر عهده اوست، واجبه، باید به جا بیاره، اون رو به جا میاره دیگه، خیری از این بلند شدن نمیبینه. فهو الذی لا یزال نائما حتی یصبح فذلک الذی لا له ولا علیه، صفحه 432.